سلام رفقا، چطوری؟ امیدوارم حالتون خوب باشه. الین گیمرم. امروز اومدیم به ویدیو جدید ببینیم با هم. این ویدیو در مورد دو تا آدمه که یکیشون میخواد بگه که حیوانات چطوری غذا میخورن به نحوهای مختلف. حالا میریم خودتون متوجه میشید. بزنید بریم. راستی رفقا، قبل اینکه ویدیو رو استارت کنیم کانال ما رو سابسکرایب کنید، اون زنگوله زیرم اگه بزنید هر وقت من ویدیو بذارم متوجه میشید و میتونید بیاید ویدیومو نگاه کنید. خب بزنید بریم. بله الان دو تا آدم متشخصن غذا میخورن. How animal eat the food. گربه. بله. مرغ. فکر کنم خیلی تنبل باشه، نه؟ از تنبل ها هستن. دیر بود. فقط مود این اسب پردش کوسه سفید. خب بریم بعدی رو ببینیم. حتی آدم بودنش هم مثل حیوانات. بگم صدوستی کنم. خب تا آمریکا. اوه آها این جدیده. چطوری ابرقهرمانا غذا میخورن؟ آیرون من. شاسوی لنجی. هالک. بتمن. خد گوزه بعدش. سوپرمن. فلش. این دیگه انیماله. این حیوانات. برخرس. جیراف. چی میگن بهش؟ گدسته. پرنده. دی خب بخور لعنتی. میمون. گاو. نبود. حرام. خر. فیل. انسان خوبه، یکم انسان. چه علف میخورن؟ این انسانش. از قیافش معلوم. Watch closely. Moo!
گاو. مرمولک تیره. مشکوره کانگورو. فلامینگو. اینه سلام. سلام واقعا صدایی. خیلی قشنگ نشستن یه جا میخوان غذا بخورن. انسان دار. You want to see how animals eat their food? The food. Watch closely. دوباره فیلم. نمیدونم چیه. پشه فراموش قشنگ. بله دوباره زرافه. کوسه. هم میپره رو غذا. یعنی داره میخوره. Oi. Pardon. خب تایم ویدیو هم تموم شد و چند تا مزخرف رو دیدیم. خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردید. با اینکه کم بود اگه دوست داشتید بگید پارت دومش هم بذارم یا هر ویدیویی که دلتون میخواد من درست کنم بگید حتما تو کامنت ها تا من ویدیوی دیگه هم درست کنم براتون. اگه لذت بردید حتما سابسکرایب بزنید، لینک اون کنارم بزنید که هر موقع من ویدیو گذاشتم مطلع شید و بیاد ویدیومو نگاه کنید. خیلی ممنون. خداحافظ.